الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. و ثانیه از جمله وصایای نبی مکرم صلی الله علیه و آله و سلم به امیر المؤمنین الورع. دومین وصیت اون بزرگوار ورع است. ورع یعنی اجتناب و پرهیز، که مراد پرهیز از گناه است، اجتناب از گناهان، که اساس قضیه هم همینه. کسانی که اهل معنویت و سلوک و معرفتن، توصیهشون به همه ماها اینه که در درجه اول انسان از گناه پرهیز کند و الا به جا آوردن واجبات و مستحبات و این چیزها در حالی که با گناه همراه باشد اثر کمی دارد. اون چیزی که راه ضایع شدن و حبط شدن اعمال را میگیرد ترک گناهانه. لذا میفرمایند ورع، که در اون خطبه معروف شعبانیه هم هست که حضرت سوال کردن بعد از خطبه از پیغمبر که بهترین کارها در این ماه چیز، فرمود الورع عن محارم الله. ولا تجترئ علی خیانة ابدا. دنباله ورع را که ذکر میکنن میفرمایند هرگز گستاخی خیانت را به خودت نده. معلوم میشود که ورع یعنی پرهیز از خیانت. خیانت هم فقط خیانت در اموال مردم نیست، همه اونچه که در اختیار ماست امانت الهی است. خیانت چشم هست، خیانت دست هست، خیانت زبان هست، خیانت نیت هست، اینا همش خیانت. اگر ورع بر اعمال انسان و رفتار انسان حاکم باشد، هیچ خیانتی از انسان سر نخواهد زد، که همین خیانت‌های مربوط به جوارح و جوانح انسانه.